تیتر اول امشب: روزی تاریخی بعد از سالی تاریک، شروع واکسیناسیون سراسری در بریتانیا، روزی که در این کشور با پایان جنگ جهانی دوم مقایسه شده. ممنوعیت صدور چک در وجه حامل در ایران، بررسی دلایل و عواقب این تصمیم روی مردم و اقتصاد ایران امشب در زیر ذره‌بین، و احتمال معرفی لوید آستین به عنوان اولین وزیر دفاع سیاه‌پوست آمریکا. سیاست‌های دولت بایدن مقابل ایران چطور خواهد بود؟ به تیتر اول خوش آمدید. سلام به شما. در یک رخداد تاریخی صبح امروز زنی 90 ساله اولین واکسن فایزر علیه بیماری کووید 19 رو در بریتانیا دریافت کرد. تزریق این واکسن از امروز شروع شده. لحظه تزریق اولین واکسن رو ببینید با این توضیح که در اون نور شدید فلاش دوربین دیده میشه. خوب بود، اصلا مشکلی نداشتم، واقعا خوب بود. اولش باور نمی کردم که اولین واکسن رو به من بزنن، ولی خوشحالم که این اتفاق افتاد. امیدوارم که به سایر مردم کمک کنه که با این ویروس مقابله کنن و این واکسن رو بزنن تا این بیماری وحشتناک رو شکست بدن. فعلا در اولین مرحله فقط کادر درمانی و افراد بالای 80 سال این واکسن رو دریافت میکنن. در طول نیم ساعت آینده با تیمی از کارشناسان و خبرنگاران این خبر و خبرهای دیگر رو دنبال میکنیم. پیش از همه بریم سراغ خبرنگارمون در جنوب لندن. بهاره خدابنده از مقابل بیمارستان کرویدون با ماست. بهاره، چه گذشت امروز؟ چه کسانی واکسینه شدن و چقدر این امید وجود داره که این واکسیناسیون سراسر این کشور رو فرا بگیره؟ فرداد، اونطوری که توی تصویرها دیدین، مارگارت کینان، زن 90 ساله، امروز ساعت 6:30 صبح به وقت لندن، به وقت بریتانیا، در واقع اولین واکسن ویروس کرونا رو دریافت کرد. روز احساسی رو بریتانیا پشت سر گذاشته. توی ادامه حرفاش مارگارت اینطوری گفته که فکر می‌کرده که اصلا جوک باورش نمی‌شده و برای خیلی از ماها، به خصوص کسایی که از نزدیک با ویروس کرونا شاهدش بودن که چه اتفاقی افتاده، که در واقع اغلب ما میشه این واقعا باور نکردنیه. بریتانیا قرار هست که 20 میلیون نفر رو در چند ماه آینده واکسینه کنه. در 70 بیمارستان مثل همین بیمارستانی که پشت سر من هست قرار هست که این اتفاق بیفته. اینطور که دولت وعده داده به تعداد این بیمارستان ها در روزهای آینده هم اضافه تر میکنه که هرچه سریعتر بتونن که در واقع مردم رو واکسینه کنن. بوریس جانسون و مت هنکاک، نخست وزیر بریتانیا و وزیر بهداشت، از صبح تا حالا سر زدن به بیمارستان ها و ابراز خوشنودی کردن از این موضوع که واکسن در واقع شروع شده تزریقش، اما هشدار دادن که واکسن در یک لحظه تاثیرگذار نیست و این چندین ماه طول خواهد کشید با توجه به اینکه در 2 دوز باید تزریق بشه و کسی که امروز در واقع تزریق شده 1 ماه طول میکشه که ایمنی بدنش در مقابل واکسن ویروس کرونا بالا بره. بنابراین چند ماه طول میکشه که این واکسن در سراسر بریتانیا تزریق بشه و مؤثر بیفته. بریم به حدود 3000 کیلومتر دورتر از اینجا. همکارم مصدق پارسا از مسکو با ماست. مصدق، میدونیم که روسیه هم شروع کرده واکسیناسیون سراسری رو، البته با واکسنی که تولید خود همین کشور هست. بله فرداد، در روسیه هم واکسیناسیون آغاز شده. روسیه یک گام هم از بریتانیا جلوتر گذاشته، در حالی که هر دو کشور همزمان می‌خواستن آغاز کنن. روسیه حداقل از شنبه در مسکو آغاز کرده. فکر می‌کنم خیلی چیزها متفاوت هست، برخلاف بریتانیا که افراد بالای 80 سال میتونن واکسینه بشن. در روسیه افراد زیر 60 سال و افراد سالم در گام اول واکسن را دریافت میکنن. البته گروه ریسک که بیشتر کادر درمان و آموزگاران هستند در روسیه در قدم اول، و دلیل اینکه واکسن هنوز آزمایشش نهایی نشده و با وجودی که گفته شده بیش از 95% موثر هست، هنوز هم نگرانی های وجود داره و به همین دلیل افراد سالم و زیر 60 سال در گام اول دریافت میکنن. تنها چیزی که فکر میکنم بین بریتانیا و روسیه شبیه هم هست این است که در مسکو هم دقیقاً در 70 بیمارستان میشه ثبت نام کرد به صورت آنلاین، زمان گرفت و رفت برای اینکه واکسینه شد. امروز دولت روسیه اعلام کرد که به نیروهای هوایی و سازمان فضایی روسیه هم به کارمندانش واکسن ارائه خواهد کرد. 2 میلیون دوز واکسن وجود داره که تا پایان سال تولید میشه و به دلیل اینکه واکسن اسپوتنیک
خود اسپوتنیک به معنای سفینه هست و به افتخار اولین سفینه روسیه نامگذاری شده. به همین دلیل به کارمندان سازمان فضایی روسیه هم این واکسن خواهد رسید در گام اول. مصدق پارسا در مسکو و بهار خدابنده از کرویدون در جنوب لندن، ممنونم از هر دو شما. تزریق واکسن کرونا مخالفانی هم البته داره و بحثایی در مورد عوارض اون از جمله مشکلات احتمالی ژنتیکی به وجود آمده. پروفسور اریسکات زوراکیس، محقق ویروس شناسی از دانشگاه آکسفورد از همین شهر با ماست. چه هست این ادعاهایی که مطرح میشه در مورد عوارض جانبی احتمالی؟ واکسن ها همیشه در معرض آزمایش های متعدد بودند و هر سه تا واکسنایی که الان تولید شدن همشون ایمن هستن و هیچ عوارض جانبی ندارن. میدونم که افرادی هستن که نگرانی دارن و سوال براشون پیش میاد که آیا این واکسن ها میتونن ژنوم انسان رو تغییر بدن و دی ان ای انسان رو تغییر بدن. و من فکر میکنم که بسیاری از این مسائل ریشش در اینه که واکسن فایزر و مدرنا اسمشون هست واکسن ژنتیک و این باعث میشه به ذهن ما این تصور رو میاره که به لحاظ ژنتیکی تغییر میکنه ژن ما. اما باید دقت کرد که ما در این واکسن ها از mRNA استفاده میشه که با دی ان ای متفاوته و مواد ژنتیکی ما توسط هسته سلول ازش محافظت میشه و این واکسن امکان نداره که عارضه‌ای داشته باشه به خاطر اینکه وارد نمیشه به هسته سلول و نمیتونه وضعیت ژنتیکی ما رو تحت تاثیر قرار بده و مورد نگرانی مردم باشه. ولی به هر حال این اولین بار هست که از چنین فناوری برای تولید واکسن داریم استفاده میکنیم، اینطور نیست؟ میتونم درک کنم این نگرانی رو. واکسن های mRNA هرگز استفاده نشده، اما درمان mRNA در مورد درمان سرطان استفاده شده. اولین بار نیستش که mRNA مورد استفاده قرار گرفته و همه اینها مورد تایید قرار گرفتن و بر اساس کارهایی که روی ویروس های کرونای قبلی انجام شده اینها تولید و توسعه پیدا کردن و واکسن ها قبلا بوده، این تکنولوژی و فناوری قبلا بوده و باید مجوز می گرفته و به واقع این واکسن های جدید گرچه جدید هستند ولی بر مبنای فناوری ساخته شدن که قبلا مورد استفاده قرار گرفته و تحقیق روش انجام شده و به این ترتیب جای نگرانی برای مردم نیست. پروفسور اریسکات زوراکیس، ممنونم از شما. از شنبه 22 آذر ماه کشیدن چک در وجه حامل ممنوع میشه. قانون جدید چک از نظر بعضی‌ها یک جهش اقتصادی در نظام مالی کشور و از نظر برخی دیگه اضافه کردن دستاندازی به دستاندازهای اقتصادی کشور. امشب قانون جدید چک رو زیر ذره بین میبریم. قبلا چک میکشیدید و از طرف حسابتون میپرسیدید در وجه کی بنویسم و معمولا جواب این بود در وجه حامل. طرف حساب شما اون وقت میتونست اون چک رو به هر کس دیگه‌ای بده و ممکن بود چک بین کلی آدم بچرخه تا بالاخره پول نقد بشه. از 22 آذر ماه دیگه قرار نیست چیزی به نام در وجه حامل وجود داشته باشه. حالا این قانون جدید چک چه میگه و مزایا و معایبش چیه؟ از 22 آذر ماه دیگه این قطعیه، هیچ کس نمیتونه چک حامل صادر بکنه. یعنی چک حامل دیگه از در واقع صحنه جمهوری اسلامی خارج خواهد شد. جالبه بدونید که چک یک واژه پهلویه که از زمان باستان تقریبا به همین مفهوم سند بانکی وجود داشته. حتی توی شاهنامه هم هست، میگه که به قیصر سپارت همه یک به یک، از این پس نوشته فرستیم و چک. این قانون چک همیشه در حال تغییر بوده. از سال 1311 شمسی که اولین قانون تجارت توی ایران به تصویب میرسه چک هست تا همین قانون جدید. مثلا
سال 1331 کشیدن چک بی‌محل نه تنها جرم خصوصی که جرم عمومی هم بود، یعنی اگر شاکی هم بیخیال میشد جنبه عمومی جرم همچنان سر جاش باقی میموند، که البته با یه قانون جدید سال 1344 جنبه عمومی جرم از چک بی‌محل حذف شد. اینم بگم که این قانون همون قانون سال 97 که بعضی از مواردش از شنبه لازم الاجرا میشه. حالا این قانون جدید چک چه میگه؟ 1. کسی که چک رو صادر میکنه باید جزئیات چکی که صادر شده و اطلاعات فرد دریافت کننده رو در سامانه‌ای با نام صیاد ثبت کنه. سامانه صیاد مخفف صدور یک پارچه دست چکه. این یعنی دیگه نمیشه چک رو در وجه حامل صادر کرد و کلا شما اگه بخوای چک بکشی اول باید اونو توی سامانه الکترونیکی وارد کنی. و اینکه اتفاق جدید دیگه‌ای که در این قانون افتاده، محمل جدیدی برای در واقع صدور و پردازش چک الکترونیک تعریف شده که در صدر این ماده به موضوع چک الکترونیک می‌پردازه. 2. اگر یکی به شما چک بده، بانک مرکزی موظف امکان استعلام حساب طرف مقابل رو مهیا کنه. یعنی اگر موجودی صادرکننده چک پیش بانک کمتر از مبلغ چک باشه، بانک مکلف مبلغ موجودی رو به آورنده چک بده. 3. حالا اگه معلوم بشه چک برگشت میخوره، این سامانه به بقیه بانک‌ها و مؤسسات مالی اطلاع میده و مؤسسات و بانک‌ها موظف میشن که برای اون که چک بی‌محل کشیده حساب جدید باز نکنن و حسابش رو مسدود کنن. موافقان این قانون میگن این قانون که از سال 97 شروع شده، ورود زندانیان مالی به زندان و چک برگشتی رو باز هم کمتر میکنه. سال 97 مدیر عامل ستاد دیه کشور گفته بود که 75% زندانیان غیر عمد بدهکاران مالی هستند. موافقان همچنین میگن این قانون مسئله مهم امکان رصد مبادلات و ردگیری پرداخت‌ها رو به وجود آورده. جلوگیری از پولشویی، صرفه‌جویی در هزینه‌های غذایی و حقوقی هم از نکات موافق است. مخالفان همینطور میگن انجام یک دفعه این قانون بازرگانا، تجار و مردم عادی رو سردرگم میکنه. مثلا بعضی ها پیشنهاد دادن فعلا فقط مبالغ 200 میلیون به بالا رو مشمول این قانون کنن، یا میگن چون حجم زیادی از معاملات از طریق چک در بچه حامل انجام میشه، این محدودیت ها میتونه گردش پول رو کند بکنه. احتمال هم داره که شغل شرخری هم با این قوانین جدید رفته رفته حذف بشه. بابک پاکنیا وکیل دادگستری و حقوقدان از تهران با ماست. آقای پاکنیا، موقعی که ایران بودم به یاد دارم که خیلی ها در بازار چک در وجه حامل صادر می‌کردن و این چک بارها دست به دست می‌شد. فکر می‌کنید با این قانون جدید چه اتفاقی برای بازار میفته و آیا از نظر شما به عنوان یک وکیل میتونه کمک بکنه به تعداد زیاد کسانی که در واقع هر سال به خاطر چک برگشتی روانه زندان میشن یا نه؟ تصور من این هست که این قانون باعث خواهد شد که پرونده ها به لحاظ کیفری و حتی به لحاظ حقوقی در محاکم کمتر مطرح بشود با موضوع چک های بلا محل. اما قرار نیستش برای اینکه ما یک معضل رو حل بکنیم یک معضل جدید و بلکه معضلات جدیدتر ایجاد بکنیم. ببینید، سفته، برات و چک اسناد تجاری در معنای خاص هستند. در دنیای تجارت اصل تسهیل رو ما داریم. اگر سرعت رو از تجارت حذف بکنیم، تجارت در واقع رو به موت خواهد رفت. ما فراموش نکنیم اسناد تجاری در معنای خاص جایگزین پول هستند. آنچه که در قانون جدید پیش بینی شده باعث خواهد شد که اون وضعیتی که فلسفه ذاتی اسناد تجاری است دیگه مد نظر نباشد و خود به خود معاملات بین تجار و حتی اشخاص عادی رو مواجهه با مشکل خواهد کرد. و به اعتقاد من صرف نظر از اینکه پرونده ها در دادگستری دیگه کمتر مطرح میشه که خب این یک اتفاق مناسبه، اما با معضلات بسیار بیشتری در بحث معاملات میان تجار مواجه خواهیم شد. و من پیشنهادم این است، قانون تجارت ما ترجمه کد 1807 ناپل اون است. حتی فرانسوی ها هم آمده‌اند قانون تجارت خود رو کنار گذاشتن. بهتر این است ما به جای اینکه هر دفعه قسمتی از این قانون رو از جمله قانون صدور چک رو بخوایم اصلاح بکنیم، به طور مبنایی قانون تجارتمون رو با توجه به مقتضیات روز عوض بکنیم و تمامی ملاحظات رو برای اصلاح قانون به خصوص قانون صدور چک داشته باشیم و مد نظر قرار بدیم. بابک پاکنیا، حقوقدان و وکیل دادگستری از تهران، ممنونم از شما.
تصاویر زنده داریم از کاراکاس در ونزوئلا، جایی که نیکولاس مادورو در حال سخنرانی است. میدونید که انتخاباتی در این کشور در جریان بود و در نتیجه انتخابات که چیزی حدود 30% از مردم شرکت کردن، عموما کسانی که طرفدار آقای مادورو بودن برنده انتخابات شدن. بسیاری از احزاب مخالف و مخالفان دولت این انتخابات رو تحریم کرده بودند. تصاویر زنده رو می‌بینید از کاراکاس، پایتخت ونزوئلا، جایی که رئیس جمهوری این کشور در حال صحبت است. به گفته منابع مطلع، جو بایدن قرار وزیر دفاعش رو که یکی از کلیدی‌ترین پست‌های کابینه است معرفی کنه. لوید آستین، ژنرال بازنشسته نیروی زمینی آمریکا، اولین سیاه‌پوستیه که برای این سمت انتخاب میشه. ژنرال آستین 67 سالشه و با 41 سال سابقه خدمت سال 2016 میلادی بازنشسته شده. اگه ژنرال آستین به این سمت انتخاب بشه، فرماندهی 1,200,000 نیروی نظامی آمریکا رو به عهده خواهد داشت. آرش آرامش، حقوقدان و کارشناس امنیت ملی اینجا در استودیو با ماست و بیژن کیان، چهره شناخته شده دیگر این برنامه، هم از اورنج کانتی در کالیفرنیا با ماست. با آقای آرامش شروع می‌کنم. چطور می‌بینید انتخاب آقای بایدن رو؟ خب، ارتشبد آستن، اولی که سلام عرض می‌کنم خدمت دوست عزیز و گرامی آقای کیان. دومی که خب ارتشبد آستن شخصیتی است بسیار شناخته شده. من خیلی سریع می‌خوام رزومه ایشون رو به شما بگم. از اون رزومه‌ای هستش که به قول معروف میگن رزومه و شخصیت ایشون قبل از ایشون جلوی خودشون راه میره. ارتشبد 4 ستاره، فرمانده نیروهای مرکزی ایالات متحده. ما در سیستم فرماندهی بعد از فرمانده ستاد مشترک 4 فرمانده داریم: نیروی دریایی، نیروی زمینی، فرمانده نیروی تفنگداران دریایی و نیروی هوایی. اینا هم ارتشبدن. در سطح اینها ما قرارگاه داریم: سنترال کماند که میشه فرمانده قرارگاه مرکزی، نوراد، نورثرن کماند که میشه شمال، جنوب، فلان، که اینا همه مستقیم به ستاد مشترک راه میدن. این در اینا هم سطحن. ارتشبد آستن در این سطح بوده، یعنی فرمانده نیروهای مرکزی. قبل از اون چی کار میکرده؟ آخرین فرمانده نیروهای ارتش آمریکا بوده در عراق. قبل از اون چه میکرده؟ معاون فرمانده، یعنی در سطح 4 ستاره معاون فرمانده نیرو زمینی بوده زمانی که آقای اودیرنو، که آقای خب کیان تیمسار اودیرنو رو خوب میشناسن، معاون ایشون بوده. و هم از لحاظ رزمی و هم از لحاظ امنیتی ایشون سوابق بسیار زیادی داره. در سطح سپهبدی فرمانده سپاه 113 سپاه 13 کوهستان بوده. در مقام سرلشکری یعنی 2 ستاره‌ای فرمانده تیپ ویژه 82 هوابرد بوده. در مقام سرتیپی همینجور بیایم پایین فرمانده تیپ مکانیزه بوده و قبل از اون هم تو نیروهای ویژه بوده. اگر لباسش رو نگاه کنید، به غیر از ریبان‌ها و مدال‌هایی که داره، تب رنجر داره، تب اسپشیال فورسز داره، تب پراشوت، یعنی ایشون در نبرد از هواپیما پریده و توی تیپ 505 تو گردان 505 بریگید 505 چتباز بوده. از هر نظر که بگید ایشون کاملا مستحق، به خاطر اینکه یک فرمانده نظامی تمام عیاره. دوم، خب اولین فرمانده سیاه‌پوست قرارگاه مرکزی بوده و الان به عنوان وزیر دفاع یک استپ حقوقی رو ایشون باید رد بکنه. بر اساس قانون کسی که در خدمت یونیفرم بوده، کسی که نظامی بوده، باید 7 سال صبر کنه تا اینکه بعد از بازنشستگی بتونه وزیر دفاع بشه. امریکایی‌ها خیلی علاقه‌مندن که شهروندا و نظامی‌ها با هم قاطی نشن. ارتشبد مرس، فرمانده وزیر سابق دفاع ایالات متحده، قبل از اینکه ایشون به قول معروف وزیر بشه، ارتشبد نیروهای تفنگدار دریایی بود. برای ایشون یک به قول معروف از مجلس اجازه خواستند قبل از 7 سال. ایشون هم الان چون 5 سال 4 سال بیشتر نیست که از نیروی زمینی آمده بیرون، این رو هم این کارو خواهند کرد. ولی به نظر من یک وزیر خیلی خوب و از اون طرف هم خیلی راحت میتونه با همرزمان خودش، چه افسر چه غیر افسر، رابطه برقرار کنه. آقای کیان، معمولا وزیر دفاع شاید اونقدر کاراکتر سیاسی نیست در کابینه، یعنی بوده که مثلا دولتی دموکرات بوده و وزیر دفاع جمهوری خواه بوده. شما آقای آستن رو چطور ارزیابی میکنید، به خصوص که به حال یکی از کشورهایی که احتمالاً خیلی با دقتی موضوع رو دنبال خواهد کرد ایرانه؟ بله، منم به شما آقای دکتر آرامش و بینندگان بسیار محترم شما درود میفرستم. من آقای آستین رو، جنرال آستین رو در عراق به طور کوتاه ملاقات کردم، ولی در مورد شهرت ایشان مطلع هستم. ایشان یکی از امیران ارتش آمریکا هستند که بسیار مورد احترام بقیه امیران هستند، برای اینکه اینجا همونطور که میدونید یک کلوپ کوچکی است، تعداد زیادی ندارد، یعنی 4 ستاره ها بسیار محدود هستند در همه نیروها و ایشان از احترام به خصوصی در مقابل همه برخورداره و من هم برای ایشان احترام بسیار زیادی قابل هستم. ایشان در معاونت آقای اودیرنیو کار میکردن وقتی که من در عراق بودم
و از نزدیک با افتخارات نظامی ایشان آشنایی دارم و به نظر من یکی از بهترین فرماندهان نظامی آمریکاست. ولی ببینید فردا جان، من اجازه بدید اینو بگم که اصولاً سنت در آمریکا بر این است که غیر نظامیان در رأس دستگاه نظامی آمریکا قرار بگیرند. البته ژنرال ها دوست ندارند که یک غیر نظامی مثل معلم مدرسه به آنها دستور مشق بدهد، نه مشق نظامی ولی مشقی که در مدرسه بایستی تهیه بشه، و دوست ندارن که این معلم مشق‌های اونها رو خط بزنه و یا غلطگیری کنه. اصولا به همین دلیل هست، یعنی دقیقاً به همین دلیل که اونها دوست ندارن فرمانده آنها غیر نظامی باشد، سنت این بود که فرماندهان غیر نظامی باشند. این اتفاق 2 بار فقط افتاده در تاریخ آمریکا. یکی وقتی که آقای جورج مارشال معروف که بیشتر به عنوان وزیر خارجه در تاریخ آمریکا مشهور است، در سمت وزیر دفاع در سالهای 50 و 51 خدمت کرد، و بعد هم آقای ماتیس. بله، من فکر میکنم که اگر مخالفتی با انتصاب آقای آستین هست، دلیلش این نیستش که ایشان مناسب نیستند، بسیار با کفایت هستند، ولی انتظار می رود که در رأس سازمان نظامی یک غیر نظامی قرار بگیره، و وقتی که یک رئیس جمهور یک نظامی رو در یک پست قرار میده، این در حقیقت یک سیگنال خوب و مثبتی نیست. برای اینکه در مورد آقای ترامپ هم همه فکر میکردن که آقای ماتیس اونجا باشه که آقای ترامپ رو کنترل بکنه، ولی قرار باشه یک نظامی رئیس جمهور آمریکا رو قرار باشه که تعادل بهش بده، این زیاد چیز مثبتی نیست. بله، ممنونم از شما بیژن کیان از اورنج کانتی در کالیفرنیا و آرش آرامش اینجا در استودیو. ممنونم از هر دوی شما آقایون. اگر از خیلی از ماها بپرسند که یکی از چند تا ساختمون مشهور تهران رو نام ببر، تئاتر شهر حتما یکی از اونهاست. امروز صبح خبر رسید که علی سردار افخمی طراح و سازنده این بنا در پاریس درگذشته. علی سردار افخمی متولد سال 1308 در تهران بود، ولی از دوران دبیرستان برای تحصیل به پاریس رفت و در یکی از مشهورترین دانشگاه‌های هنر اروپا در اون زمان، یعنی دانشگاه هنرهای زیبای پاریس، تحصیل کرد. سال 1342 دکترای معماریش رو گرفت و به ایران برگشت. بلافاصله در ایران هم در زمینه معماری و طراحی شروع به کار کرد و در دانشگاه تهران به تدریس مشغول شد. در سال 1346 طراحی تئاتر شهر به سفارش وزارت فرهنگ و هنر وقت رو شروع کرد که بهمن ماه سال 1351 افتتاح شد. علی سردار افخمی چند کار معماری برجسته دیگه هم داره، ولی یکی از مهمترین اونها بعد از تئاتر شهر طراحی ساختمان جدید مجلس شورای ملی در سال 55 بود که در سال 1383 افتتاح شد و شد ساختمان مجلس شورای اسلامی. یکی دیگر از کارهای ماندگار و مشهور علی سردار افخمی طراحی آرامگاه صادق هدایت، نویسنده مشهور ایرانی بود، در پاریس. همکارم بردیا افشین اینجا در استودیو با ماست. چه کارنامه‌ای داشته؟ چطور میشه آثار او رو بررسی کرد؟ برخی از منتقدین اون رو در کنار هم نسلانش، معماران نامداری چون آقای نادر اردلان، کامران دیبا و حتی عبدالعزیز فرمانفرمایان، جزء معماران نسل پیشروی معماری ایران میشناسن. معماری به اصطلاح پیشروی ایرانی که در واقع تو این سده رو به پایان در دهه‌های میانی شکل گرفت، وقتی که در هنگام توسعه شهری به اوجش رسیده بود و حجم انبوهی سرمایه برای ساختن ساختمان‌های عظیم برجسته، چه دولتی چه همگانی، صرف می‌شد. این عده خالق آثار بسیار ماندگاری بودند و او را میشه جزء این دسته به حساب آورد. البته کمتر از اونها خالق آثار برجسته است، اما همونجوری که تو برشمردی 2 اثر برجسته‌ای داره که یکیش تئاتر شهره و یکیش هم مجلس، ساختمان جدید مجلسی که پیش از انقلاب طراحی شده بود و پس از انقلاب اجرا شد با تغییراتی. قبل از برنامه با هم در مورد همین ساختمان مجلس صحبت می‌کردیم. یه انتقاداتی هم برش هست. انتقادات بسیاری بر شکلش هست. هم آثاری که برشمردی آثاری هستند که همشون یک حجم صلب برجسته دارن. تئاتر شهر یک استوانه است، یک شکل مدور، البته از دور این با این شکل مدورش به چشم میاد. هدف اصلی معمار این بوده که بتونه در این تقاطع اصلی تهران که شریان شمالی جنوبی ولیعصر رو قطع میکنه با شریان غربی شرقی انقلاب، از هر زاویه‌ای به چشم میاد. اما بهارستان هم یک حجم صلب، یک هندسه کشیده داره، یک هرم کشیده است، اما به یک نقطه وصل میشه و وصل شدنش به یک نقطه
از معناشناسانه منتقدین میگن که اتفاقا اشاره داره به اقتدار برای ساختمونی که غرضش اینه که جایی باشه مردم نمایندگانشون انتخاب میکنن، جایی باشه که آراء مردم اونجا به چشم بیاد. و یک چیز دیگه هم داره، این عظمت خورد کنندش که در مقیاس غیر انسانی خیلی حجم عظیمیه. البته برخلاف تئاتر شهر این اجازه رو به مخاطبین یا رهگذران نمیده که به خاطر موانع فیزیکی حضور داشته باشن، نفوذپذیر نیست. اما در کنارش اگه قرار بگیرین این مقیاس فرا انسانیش خرد کننده است و برای مجلس شورا که میخواد جایی باشه که آراء مردم تجلی پیدا کنه، این سازه‌ای که با انتقاد روبرو میشه. یک یادآوری هم بکنم، این طرحش نماش رو آقای بهروز احمدی طرح کرده بعد از انقلاب، تغییری که در اون به وجود اومد در طرح اصلی که با سنگ مرمره، طرح اصلی با شیشه بوده، طرح آقای افخم. بردی افشین اینجا در استودیو، ممنونم از تو. ما هم میرسیم به پایان تیتر اول امشب. این برنامه رو بعد از ساعتی با زیرنویس فارسی هم میتونید در یوتیوب ببینید. تا فردا، بدرود.